آقای دکتر صادقی خیلی متشکرم از زمانی که مجددا در اختیار من گذاشتید. در آغاز این مصاحبه اگر نکته‌ای هست بفرمایید که بعد من یک سری سوال دارم که می‌خواستم از جناب عالی بپرسم. بسم الله الرحمن الرحیم. از آخرین دیداری که با هم داشتیم و نکاتی رو در ارتباط با مسائل رابطه ایران و استرالیا و ایرانیان ما عزیز اینجا داشتین، حدی که قریب به 1 سال میگذره و این فرصت مغتنمی هست که ما مجدد یک بازنگری کنیم به مسائلی که صحبتش شد و موضوعهایی که هست و میتونیم انشالله بهشون بپردازیم. الحمدلله جریان روابطمون با کشور استرالیا رو به بهتر شدن و مثبت پیش رفته و ما خوشحالیم از این وضعیت و آمادگی کامل از سمت کشور جمهوری اسلامی ایران برای توسعه هرچه بیشتر مناسبات در زمینه‌های زیادی که میشه توشون گسترش و توسعه روابط داشته باشیم وجود داره. حالا با این ذکر این مقدمه من آماده هستم که نکاتی که مد نظر شما هست رو بهش بپردازیم. خیلی متشکرم. من بخش اول میخوام در خصوص این تغییرات جدیدی که در خصوص مهاجرت قوانین مهاجرت استرالیا اتفاق افتاده میخواستم ازتون سوالاتی بپرسم. همونطور که مستحضرید در تاریخ 28 نوامبر 2024 در قانون مهاجرت استرالیا یه سری اصلاحات صورت گرفت و موضوع ترک خاک استرالیا به صورت غیر داوطلبانه به کشور مبدأ و یا یک کشور ثالث به صورت قانونی نهادینه شد. من با جناب عالی در تاریخ 8 ماه مه سال گذشته مصاحبه‌ای داشتم که فرمودید که ایران آمادگی داره که در این زمینه وارد بحث کارشناسی با استرالیا بشه. سوال اول من اینه که آیا تو این مدت اصلا شما مذاکراتی با طرف استرالیایی داشتید یا خیر؟ و آیا اصلا قراره که معاهده‌ای بین ایران و استرالیا برای بازگشت غیر داوطلبانه به ایران منعقد بشه یا اصلا منعقد شده تا کنون یا خیر؟ بله، به درستی اشاره داشتید. در سال گذشته در همون تاریخ که بحث رسیدگی به این قانون در قوه قانونگذاری استرالیا مطرح بود، یه مقدار سوال و بعضا ممکن بود نگرانی هایی در اتباع ایرانی که در اینجا مقیم هستند و احیانا ممکنه از مسیر اون قانون براشون احیانا پیامدهایی باشه اظهار میشد و شما به درستی اون رو مورد توجه قرار دادید و همونجور که میدونید در اون ایام بحث‌های ابتدایی در جریان بود و قانون میرفت رو به شکل گیری و نهایی شدن. ما از همون بدو امر صورت مسئله رو در قالب این که اگر اشخاص و یا افرادی که نهایتاً به وضعیت و استاتوس اقامت یا به اصطلاح چیز استرالیا دائمی نمیرسن و دلیل مسائل قانونی باید از خاک استرالیا ترک بشن و ترک کنند رو اشاره داشتید و ما این رو پی گرفتیم. در وضعیت فعلی الحمدلله یک تعامل و تبادل خوبی در ارتباط با آن دسته از کسانی که بالاخره امکان ادامه و استمرار اقامتشون در خاک استرالیا نیست الان برقراره و به صورت داوطلبانه اون دسته از ایرانیانی که آمادن برن، ما همکاری خوبی با بخش‌های ذی‌ربط مثلا بوردر فورس هست و براشون به اصطلاح برگه عبور صادر میشه و این کارو میکنن. برای مواردی که به صورت غیر داوطلبانه مطرح هست، ما از همون زمان که شما اشاره کردید ابراز آمادگی که در اون اصطلاح مصاحبه به عمل اومد آغاز بحث شد، در مثلا مجاری رسمی هم ما این آمادگی رو به طرف‌های استرالیایی اعلام کردیم از طریق وزارت امور خارجه و سایر دستگاه‌ها و اینکه ما بخوایم در راستای همکاری که با هم داریم روی یادداشت تفاهم 2019 همکاری کنسولی میتونیم دامنه همکاری رو به این مبحث هم توسعه بدیم و کارشناسان دو طرف راههایی رو برای این منظور جستجو کنن. در اون مقطع بنابر این قرار گرفت که طرف‌های استرالیایی بررسی کنن اگر مواردی از این قبیل هست رو
با ما در میون بذارن که چه تعدادی یا چه کسانی هستن، ما اینها رو در وهله اول به صورت کیس بررسی کنیم و اگر امکان این هستش که همکاری لازم صورت بگیره و اگر بخوایم اینو نهادینه و سازماندهی شده کنیم در قالب یک چارچوب سندی به امضای طرفین برسه، برای این هم ما آمادگی داشتیم. به ویژه اینکه کمیسیون مشترک کنسولی دو کشور طی حدود 4 یا 5 سال بود که برگزارم نشده، گفتیم میشه ذیل اون و در تابع مذاکراتی که در اون قبلا صورت میگیره بتونیم انجامش بدیم. در نتیجه الان همچنان ما کاملا به اصطلاح باز هست مسیر برای اینکه بتونیم این هم مثلا مورد از همکاری رو هم درش بگذاریم و منتظر هستیم که طرفای استرالیاییمون بگن که انشالله چطوری میتونیم این مسیر رو جلو ببریم. عمده دعو ما هم این هست که اون دسته از ایرانیانی که اینجا ساکن هستند از در نتیجه پیامدها یا تبعات ناخواسته اون قانون به یه شکلی از اشکال وضعیتشون با نگرانی توأم نباشه و یک به اصطلاح ساختار قانونمند برای این منظور پیش بینی بشه. درست. البته من توی یه سری سوالات دیگه هم به این موضوع به طور مشخص حالا خواهم پرداخت. با توجه به این قانونی که تصویب شده، من می‌خواستم نظر جناب عالی رو در خصوص عقد معاهده استرداد مجرمین بین ایران و استرالیا بپرسم و به نظرتون آیا این موضوع اصلا امکان پذیر هست یا خیر؟ به نظر ما این امکان پذیر هست، کما اینکه ما این سازوکار رو با کشورهای زیادی داریم در مثلا منطقه قاره آسیا و سایر مناطق و بر اساس مقررات قانونی که به اصطلاح ذیل کنوانسیون ها و معاهده های بین المللی شکل میگیره که دو تا کشور میتونن دادگاه های صالحه همدیگر رو به رسمیت بشناسن و احکام اون دادگاه ها رو اجرا بگذارن در چارچوب معاضدت قضایی و استرداد مجرمین. در همین ارتباط هم با توجه به اینکه کیس هایی بعضا مطرح بوده که محل بحث هست، ما به دوستان استرالیایی مراجعاتی داشتیم در این خصوص و اعلام آمادگی کردیم و این بسته به نوع و شیوه و اقدامات قانونی طرف استرالیایی بستگی داره و ما از جانب ما این امکان پذیری وجود داره، کما اینکه با کشورهای دیگه‌ای که در همسایگی ایران هستند یا در مناطق دیگه‌ای از کشورهای آسیا حتی اروپا این وضعیت برقرار است. در نتیجه ما این امکان پذیری رو با کشور استرالیا هم می‌بینیم که اگر آماده باشن بتونیم این مسیر رو هم باز کنیم. درست. آقای دکتر، بر اساس اطلاعاتی که نماینده اداره مهاجرت استرالیا در جلسه پرسش و پاسخ کمیته امور حقوقی و قانون اساسی پارلمان استرالیا ارائه کرده، در سال گذشته یعنی سال 2023-2024 تعداد 2184 نفر به صورت داوطلبانه و 90 نفر به صورت غیر داوطلبانه از کسانی که در بازداشتگاه‌های پناهجویان به سر می‌بردن خاک استرالیا رو ترک کردند و 6000 نفر هم از کسایی که در خارج از بازداشتگاه و توی جامعه استرالیا داشتن زندگی می‌کردن و اونا هم استرالیا ترک کردن. آیا حضرت عالی اطلاع دارید که ایرانیان هم در این میان این افراد بودن یا خیر؟ و مثلا آیا به درخواست اداره مهاجرت استرالیا برای فردی که بخواد به صورت غیر داوطلبانه از استرالیا خارج بشه آیا برگ عبوری صادر شده یا خیر؟ من آمار دقیق تعداد برگ عبورهایی که در این ارتباط ممکنه صادر شده رو الان نقداً پیش رو ندارم، اما همونجور که در ابتدا عرض کردم این امر به صورت روتین در مواردی که خود فرد داوطلب میشه که خاک استرالیا رو ترک کنه به راحتی داره سازوکارش انجام میشه از طرف بخش کنسولی سفارتمون. در ارتباط با اون مواردی که بعد غیر داوطلبانه این کار صورت بگیره، تا جایی که ما مطلع شدیم به صورت کلی یک تعدادی حدود فرض کن حالا با ارقام متفاوت ما شنیدیم بین 60 نفر یا یه مقدار بالاتر اینها فکر کنم اعلام شده که هستن، منتها ما از جزئیات و نوع وضعیتشون احیانا نوع مثلا جرائمی که شاید در نتیجه اونها در بازداشت اینا هستن و باید فرض کن
مرجوع بشن اینها رو هنوز دریافت نکردیم. ببخشید بیون فرمایشون 60 نفر ایرانی، یعنی بله، 60 نفر ایرانی هست. آمار کلی که داده شده از طرف مجاری رسمی، من تو این حدود شنیدم ممکنه با یه سری بالا پایین بخواد دقیق ترش بدونیم. اما اون چی که مهم بوده برای اینکه ما بتونیم توی عرصه مربوط به مثلا برداشتن افرادی که به صورت غیر داوطلبانه از خاک استرالیا بعد مثلا برگردن، هنوز ما از جانب مقامات ذی‌ربط دولت استرالیا به ما چیزی داده نشده که اونها رو مورد بررسی قرار بدیم و احیانا امکان پذیریش رو به سنجه اجرا گذاشتنش رو بتونیم بفهمیم. خب در نتیجه الان همچنان ما منتظر هستیم. همونجوری من گفتم چارچوب کلی همکاری تو این زمینه از نگاه ایران باز و قابل بررسی است، یعنی بسته نیست. ما آماده ایم تو این چارچوب همکاری کنیم در چارچوب اجرای همون قانونی که بحثش شده که بعد اجرا بشه. و احیانا منطقه خب باید بنشینن و کارشناسان ذی‌ربط سازوکارهای اجراییش رو مدون بکنن و بگذارن به یک مسیر مشخص سازماندهی شده. در نتیجه در پاسخ به سوال شما، ما مطلع نشدیم که کدوم دسته از ایرانی‌ها احیانا به صورت غیر داوطلبانه در شرف مثلا رفتن بیرون از خاک استرالیا باید باشن که ما بدونیم، ولی آماده هستیم دریافت کنیم و مورد بررسی از دید مثبت قرار بدیم. آقای دکتر، این قانون جدیدی که به تصویب رسیده درش اومده که فردی که نخواد به صورت داوطلبانه استرالیا رو ترک کنه و مثلا درخواست پاسپورت نده مجرمه و ممکنه بین 1 سال تا 5 سال زندانی بشه. آیا سفارت فرایندی برای کسب نام و هویت ایرانیان از وزارت کشور استرالیا خواهد داشت تا بتونه معاضدت قضایی به این دسته از ایرانیان بده؟ ما همونجوری که من عرض کردم برای اینکه این فرایند به صورت ابتدایی و آغازین بررسی بشه اعلام آمادگی کردیم به مجاری ذی‌ربط دولت استرالیا که کیس هایی که تو این چارچوب به اصطلاح غیر داوطلبانه باید خاک استرالیا رو ترک کنن رو اگر بنا به همکاری هست ما در جریان قرار بگیریم و بتونیم احیانا امکان پذیری اجراش رو در چند مورد بررسی کنیم. بعد برای به اصطلاح عرصه میان مدت و بلند مدت بشینیم برای طراحی یک سند انشالله بررسی کار صورت بگیره. خب این حدود چند ماهی گذشت از همون در پی آمده که مصاحبه با هم داشتیم، این اعلام آمادگی ها از جانب ما صورت گرفت و این بسته به این بود که طرف های ذی‌ربط دولت استرالیا این موارد رو به ما اعلام کنن که احیانا چه مواردی هست و آیا میخوان که این همکاری شکل بگیره یا نه. حالا تا این زمان که الان ما با هم صحبت میکنیم هنوز ما یک بازخوردی نگرفتیم از سمت مقابل و به محضی که این دریافت بشه ما امکان پذیریش رو میسنجیم و همونجوری که شما به ذیل 2 تا کیس و اینها اشاره کردید که ما بتونیم امکان استرداد و معاضدت قضایی رو به صورت یک سند مدون و نظاممند داشته باشیم، اینو امکان پذیر هست برامون مورد بحث قرار بدیم. آقای دکتر، این قانون جدید اصلا این اجازه رو به دولت میده، دولت استرالیا میده که سوابق کیفری فرد رو بخواد منتقل بکنه، مثلا اگر که اون فرد تابعیت ایران رو داشته باشه منتقل بکنه به ایران. آیا به نظر شما اصلا مکانیزم راستی آزمایی باید اندیشیده بشه برای این موضوع یا اینکه فکر میکنید خیر؟ دو کشوری که با هم سند معاضدت قضایی و استرداد محکومین دارند یه سازوکاری پیش بینی میشه تو اینکه احکام صادره دادگاه همدیگر رو به رسمیت بشناسن و این شامل میشه که اگر کسی دوره محکومیت به زندان مثلا براش پیش بینی شده همون محکومیت رو بتونه مثلا به شکل مشابه در کشور خودش همون براش به اجرا بگذارن. در نتیجه اگر این موضوع استرداد محکومین بخواد به عنوان یه سند مشخص بین ایران و استرالیا تنظیم بشه و به اجرا در بیاد، مگر محکومی با ذکر سوابق مجرمیتش به ایران معرفی بشه و از خواسته بشه که به همین شکل ادامه محکومیتش در ایران سپری کنه،
این رو ایران قبول میکنه اگر همچون سندی بین دو طرف باشه و اتفاق داره میفته این موضوع، چه از جانب ما مثلا محکومین به زندان سایر کشورها که تو ایران الان مثلا در زندان به سر بردن به کشور خودشون بازگردونده شدن و اونجا دوره محکومیتشون رو طی کردن، و چه بالعکس ایرانیایی که در کشور دیگه‌ای مجرم تلقی شدن برگردونده شدن و دوره محکومیتش تو ایران گذروندن. بعد در نتیجه میتونیم بگیم که این یه سازوکار پیش بینی شده اون سند خواهد بود. آیا حضور ذهن دارید که نام چند تا از این کشورها رو بفرمایید؟ ما مثلا به طور مشخص اینجوری که من میدونم با کشور ترکیه، با کشور هند، حتی با افغانستان این موارد اجرایی بوده و این اتفاق افتاده که محکومین دارای حکم مشخصه به اصطلاح قضایی از اون کشورها در ایران بودن و به اصطلاح مسترد شدن برای ادامه محکومیت، و بالعکس بعضی از اتباع ایران که احیانا در اون کشورها به زندان افتادن اومدن ادامه محکومیتشون تو ایران طی کردن. درست. آقای دکتر این قانون خیلی مهمه. من میخوام بازم به یه بخش دیگه از این قانون اشاره بکنم، چون که نگرانی یک سری از شهروندای ایران هم بوده و من میخواستم نظر جناب عالی رو بدونم. این قانون جدید به وزیر کشور استرالیا اختیار رو میده که با مشورت نخست وزیر استرالیا کشورهایی که در جهت پذیرش غیر داوطلبان شهروندانشون همکاری نکنند به عنوان کشور مورد نگرانی برای اخراج شهروندان مشخص بشه و شهروندان اون کشور رو از پذیرش ویزاهای جدید در آینده محروم میکنه. البته به غیر از مثلا سری ویزاهای مثل ازدواج و ویزای فرزند و والدین و اینجور چیزا. آیا ایرانی‌ها باید نگران باشن از این موضوع یا خیر؟ اتفاقا پارسال من خاطرم هست یعنی که این موضوع مطرح شد، شاید منشأ یکی از همون بحثایی که همین شکلی زده مشروع از جانب شما مطرح میشد، همینجور ناظره بر همین رفع نگرانی بود که ما برامون مهم بود که ایرانی‌ها ازشون رفع نگرانی بشه در اینجا، که اون دسته از افرادی که اینجا خب در حال زندگی هستن، امورشون رو میگذرونن، میخوان در تعامل و تبادل و رفت و آمد با کشورشون هم باشن در ایران، از این قبل این قانون و تبعاتش دچار نگرانی نشن یا آسیبی به وضعیت زندگی اونا نخوره. خب کلا دعوی ما همین بود که چون با بررسی کردیم طبق مقررات خود کشورمون و زمینه‌هایی که وجود داره این امکان پذیری وجود داشته که ما بتونیم پذیرش کنیم اون دسته رو در قالب منتهای ترتیباتی عرض کردم، یعنی خب بشینین مدون بشه و تنظیم کنن این موضوع رو، یه سندی احیانا ازش استخراج شه که بشه ذیل اون این کار انجام داد و ما به مجرد اینکه اون مطرح شد و حتی نگرانی‌هایی که از جانب ایرانی‌ها در عرصه‌های مختلف، کارشناسان مهاجرت، مثلا کارشناسان حقوقی من می‌دیدم که دارن بعضی وقتا نظراتی رو در این مورد میدادن و بیانگر بعضی نگرانی‌ها بود، ما در راستای همون رفع نگرانی در سطوح مختلفی با مسئولین دستگاه‌های دولتی مقابلمون در دولت استرالیا تماس برقرار کردیم و این آمادگی رو ابراز کردیم که بتونیم حتی برای شروع چند تا کیس رو آغاز کنیم، بعد این زمینه‌ای بشه برای اینکه سندی تدوین کنیم. از این بابت تا جایی که به اقدامات و افعال و اعمال ما دولت ایران باز میگرده منشأ نگرانی نیست و ما در زمره اون دست از اون چیزایی که شما گفتین ترتیبات پیش بینی شده قانون قرار نخواهیم گرفت، چون آماده هستیم برای این منظور. بیشتر الان دست تصمیم تو ساید و طرف استرالیا است که انشالله بتونیم اینو اجرایی بکنیم باهاشون. درست. برای همین من بازم میتونم به یک بار دیگه تاکید کنم که هموطنان عزیز ایرانی که ساکن استرالیا هستن از این وجهه نظر که مثلا از ساید ایران چه اقدام ما آمادگی داریم نباید نگران باشن قاعدتاً. آقای تا اجازه بدید ما به موضوع اقتصادی بپردازیم، از بحث مهاجرت و قوانین مهاجرت خارج بشیم و سوالی که من از جناب عالی داشتم اینه که داشتن رابطه قوی اقتصادی بین کشورها نقش بسیار مهمی در کاهش فراز و نشیب‌های سیاسی داره
و به نظر میرسه که رابطه اقتصادی ایران و استرالیا میتونه به صورت چشمگیری افزایش پیدا کنه. جناب عالی چه برنامه‌ای برای توسعه روابط اقتصادی ایران و استرالیا دارید؟ سوال خوبی است. ما از زمان آغاز مأموریتمون در استرالیا خب یک مقدار زیادی نگاهمون به این مثلا مبحث هم بود و تلاش‌های زیادی برای برگزاری کمیسیون مشترک اقتصادی دو کشور که سالیانی برگزار نشده و تا قبل از اونم تبادل بین بخش خصوصی دو تا کشور بتونه توسعه پیدا کنه. تعامل خوبی با اتاق‌های بازرگانی هر دو کشور ما از طریق سفارت داشتیم. تو نشست‌های به اصطلاح مجازی اتاق بازرگانی ایران تو این فاصله که اینجا بودیم و زمانی هم که در تهران رفته بودیم، در تهران بودیم، اونجا هم در جلساتشون حضور پیدا کردیم. این آمادگی که اگه طرح‌های اجرایی دارن برای پیشبرد سرمایه‌گذاری، ایجاد حالا کارگاه‌های مثلا اقتصادی کوچیک در ایران برای سرمایه‌گذاری یا بالعکس آوردن بعضی از مهارت‌های استرالیا به اونجا برای انجامش. خب در همه این زمینه‌ها ما خودمون آماده دیدیم و بودیم که بتونیم اینا همکاری توسعه بدیم. الان آخرین مبادلات اقتصادی و تجاری بین ایران و استرالیا چیزی نزدیک به 400 میلیون خودش نشون میده، 399 بر اساس آمارهای پایان سال 2023 و حالا به روز شدن یه سال 2024 هم به دستمون میاد، ولی من به نظرم میاد این به راحتی قابل توسعه به 1 میلیارد هست در همون گام‌های نخست به واسطه زمینه‌های بسیار زیاد بالقوه‌ای که برای دو تا کشور امکان همکاری فراهم است. از سالیان قبل دانشجویان فوق تخصص ایران اومدن تو عرصه‌های مختلف اینجا فراگیری علم داشتن، الان رفتن ایران و کارهای خوب و شغلی خوبی رو از همین مسیر انجام دادن تو زمینه‌های به اصطلاح بهزراعی، کشاورزی، مثلا کنترل منابع آب، اینجا فرصت‌های مطالعاتی بوده اونو انجام دادن. ما به نظرم میاد میتونیم این رو توسعه بدیم، این وجه کار رو، و در وهله اول به نظر من میاد که توسعه تبادل بین بخش‌های خصوصی و مردم به مردم ایران و استرالیا رو ما بتونیم تسهیل بکنیم. برگزاری‌های نمایشگاه‌های اقتصادی، نمایشگاه‌های فرهنگی، توسعه زمینه‌های گردشگری از طریق همون اجرای یادداشت تفاهم 2017 در مورد پرواز مستقیم بین ایران و استرالیا که یه دوره کوتاهی هم اجرا شد و بعد اجراش دوباره به تعلیق در اومده. فکر می‌کنم پرواز ماهان بود، یعنی اون موقع که بله. چند تا پرواز ماهان به همینطوره، یعنی به اصطلاح اون مجری به اصطلاح اون توافق یک شبکه پروازی ایرانی بود که فکر می‌کنم همون بود، ولی این امکان پذیری همچنان وجود داره که به صورت حالا مشارکت در همکاری‌های پروازی و این باعث میشه به نظر من اگر ما بتونیم سازوکاری برای یک پرواز مستقیم و حداقل یه پروازی که با یه واسطه بین طرف ایرانی و طرف استرالیایی در یک جای واسطه کوچیر بشه، این یک قدمی بشه برای توسعه همین زمینه‌ها، چون خیلی من تقاضاهای زیادی برای برقراری نمایشگاه و برای از قبیل اینها می‌بینیم. در نتیجه از جانب ما بازم تو این یکی عرصه هم آمادگی کامل برای همکاری اقتصادی و تجاری هست. حالا در این زمینه به نظر من فعال شدن یک به اصطلاح بانک‌های اطلاعات و داده‌های آماری و داده‌های قوانین سرمایه‌گذاری، به اصطلاح پروتکل‌های مربوط به قرنطینه‌ها و احیانا قواعد مقررات واردات و صادرات دو طرف بتونه در اختیار متقاضیانی که خب کم هم نیستن. الان تو ایران زمینه‌های زیادی برای صادرات مثلا اقلام مربوط به میوه‌های خشک، زعفران، زمینه‌های دیگه که حالا اینجا بازار داره و از این ور هم خب ایران یکی از مشتریان ثابت دام زنده، فرآورده‌های گوشت استرالیا و غلاتش بوده. خب این همه زمینه‌ای که میتونه آمادگی لازم برای دونستن مقررات و قواعد و اینها رو به متقاضیان این
حوزه ها ارائه بدیم، این هم میتونه مهم باشه. ما اینو ترغیب میکنیم هر یکی از به اصطلاح ایرانیان عزیزی که بتونن این کارو بکنن، انشالله این کار توسعه پیدا کنه. درست. آقای دکتر، بسیاری از بانک‌های استرالیایی حساب شهروندای ایرانی رو چنانچه متوجه بشن که مبدأ یا مقصد پول از ایران یا به ایرانه میبندن و بسیاری از صرافی‌های قانونی در استرالیا هم با مشکلات زیادی برای انتقال قانونی تبادلات مالی بین دو کشور دست به گریبان هستند. جناب عالی چه تلاش و راهزنی‌هایی برای حل این مشکل کرد؟ این نکته هم مهمه، به ما مقداری در این خصوص هم به فراخور زمینه ایجاد کرده برای اینکه بررسی کنیم. خب اینجوری که شاید این جمهوری اسلامی ایران مشمول هیچ گونه تحریم بین المللی نیست. تحریم هایی که همینک به اصطلاح مطرح هست اساساً تحریم های فرامرزی، یکسویه و غیر قانونی به اصطلاح هستش که از جانب یک دولت مثلا علیه ایران داره اعمال میشه و متاسفیم که بعضی از کشورها این رو به اجرا میذارن، یعنی همراهی دارن با یک دولتی که داره این تحریم های غیر قانونی رو خودش یکسویه داره به صورت یک جانبه علیه ایران اعمال میکنه. موضوعات مرتبط با مسائل بانکی، انتقال پول و مسائل مربوط به این هم تو همین راستا معنا پیدا میکنه. به هیچ وجه ایران مشمول تحریم‌های بانکی نباید باشه و این یک تحریم به نظرم ظالمانه و غیر منصفانه است و ما در همین زمینه خب مشکلاتی رو دیدیم، باش مواجه بودیم که انتقال پول مثلا بودجه ها و چیزهای دیگه احیانا در ارتباط با مسائل مربوط به مردم که کار اقتصادی انجام میدن با این مشکلات مواجه بودن. ولی خب یک واقعیتی است که خب این تحریم های یک جانبه حالا دولت خاصی که میدونید داره از جانب بعضی از کشورها جمله استرالیا اجرا میشه، این پیامدها رو برای مردم و دستاندرکاران چیزای شغلی، حوزه‌های شغلی به وجود آورده. ما این تلاش رو در سطوح مختلف ارتباط گیری با دستاندرکاران داشتیم که این رفع بشه. این تلاش رو خیلی انجام دادیم، خیلی باهاشون گفتگو داشتیم. منتها خب محمل اصلی که شاید اقدام موثری شاید حداقل دولت استرالیا نتونسته در برداشتن این مانع ها به منصه عمل در این بوده که خب این بانک ها بخشای خصوصی هن، از دید تجاری بازرگانی فرض کنید دارن مسائل و سیاستاش خودشون اجرا میگذارن، ولی نفس این موضوع مانع و راده کار عادی مردم هست. بالاخره در امور مربوط به خودشون اینجا باید این امکان داشته باشن که تبادلات بانکی داخلی و بین کشوری رو بتونن داشته باشن. ما اینو تو بعضی زمینه‌ها و بعضی از مواردی که خودمون هم حالا باش سر کار داشتیم با بانک‌های ذی‌ربط که حالا ذکر موردش حالا شاید نباشه داشتیم و تلاش‌های زیادی کردیم که اینو به منصه عمل در بیاریم. در ارتباط با ارائه خدمات کنسولی به اصطلاح هموطنان عزیز تلاشمون بوده حداکثر تسهیلات به وجود بیاد حداقل در داخل استرالیا، ولی اون که در ارتباط با مشاغل و در ارتباط با تبادلات تجاری که نیازمند عملیات بانکی است ما همچنان پیگیر هستیم. خب این یه مقدار معضل عمومی است که اجرای تحریم‌های یک جانبه و غیر عادلانه موجب شده برای ایران تو عرصه‌های مختلف. خب اینجام در همون راستا قابل بحثه، ولی از نظر اینکه آیا این به حق هست، قانونی هست، 100% این شکل نیست. یعنی ما به این وضع معترضیم، داریم دامنه این مسائل رو پیگیری میکنیم. آقای دکتر الان نمیدونم جناب عالی استحضار دارید یا نه، اخیراً پست استرالیا هم یه سری محموله‌های که به سمت ایران قراره که ارسال بشه رو تحویل نمیگیرن. جناب عالی اطلاع دارید یا خیر؟ اینو ما خبرش گرفتیم، ولی یه مقدار روایت‌های متفاوتی هست. ما از اداره مثلا شرکت پست جمهوری اسلامی ایران این موضوع رو استعلام کردیم. تا آخرین اطلاعاتی که داشتیم چند ماه قبل جواب اومده بود که این تبادلات صورت گرفته، محموله‌هایی رو دریافت کردیم. ولی همونجوری که الان شما اشاره می‌کنید مجدداً بعضی اظهار نگرانی‌ها میشه که این اتفاق داره میفته. ببخشید در فضای مجازی خیلی از ایرانی‌ها
مطرح کردن. حالا تو مسائل مربوط گزارش هایی که تو فضای مجازی، خب ملاک کار سفارت بعد بیشتر گزارش های رسمی باشه که از دستگاه های زیربط در کشور در ارتباط با پست و اینها ما باید بگیریم. ما یه استعلامیه‌ای که داشتیم تا چند ماه پیش همچنان برقرار بود، ولی مجدد ما الان با توجه به این که اشاره میکنید این نگرانی همچنان داره تکرار میشه، بررسی‌های بعدی به عمل میاریم. اما اون چی که واقعیت موضوع اینه که ایران و استرالیا هر دو تا تو کنوانسیون‌های بین‌المللی و جهانی پست عضو هستن و پست یک پدیده‌ایه که بین دو تا کشور حتی در مواردی که جنگ‌ها هم به وجود میاد در صحنه‌های منطقه بین‌المللی، تبادل پست نباید مختل بشه و این یک حق حقوق انسان دوستانه مردم دو تا طرف هست که باید ارتباط با پست با هم. در نتیجه ما با استناد این مقررات و قوانین بین‌المللی این انتظار داریم که اگر یه همچین موضوعی زمینه عملی پیدا کرده باشه حتما وضعیت به حالت عادی برگرده. تماس‌هایی داشتیم در این ارتباط، هم از طرف پست جمهوری اسلامی ایران موضوع رو پی گرفتیم، هم این تماس‌ها رو با دوستان استرالیایی خواهیم داشت و مجدد اینو پیگیری میکنیم تا ببینیم این منشأش چیه، این اصطلاح اخبار و گزارش‌ها آیا شایع است و یا اگر واقعا به اجرایی باشه حتما باش انشالله روبرو بشن و برداره نشست سر راهی ما رو. با دکتر من 2 سوال دیگه دارم از خدمتتون. من میخواستم که ارزیابی جناب عالی رو از روابط بین ایران و استرالیا در سال 2024 بدونم. در سالی که ما پشت سر گذاشتیم خوشبختانه تعامل بین دو تا کشور با همون روالی که در گذشته بود در 2-3 سطحی که مشورت‌های سیاسی بین طرفین در ارتباط با موضوعهای مهم منطقه‌ای و بین‌المللی که برای هر دو طرف اهمیت داره بین دو تا وزیر از طریق تماس‌های تلفنی و همچنین از طریق ملاقات‌ها در حاشیه مجامع بین‌المللی که حالا جلسات مجمع عمومی سازمان ملل بوده صورت گرفته، استمرار داشته. خب تبادل بین سطوح دیگه‌ای از مقامات وزارت امور خارجه هم با هم در استمرار بوده، به اشکال مختلف با هم دیگه در تماس هستند. و یکی دیگه هم از سازوکارها انتقال مهمترین نکات و به اصطلاح بررسی کردن و بازبینی آخرین موضوعات به صورت ادواری از طریق سفرهای دو کشور در پایتخت‌های هم دیگه این 3 سطح برقرار بوده. در ارتباط با اینکه ما بتونیم اینو توسعه بدیم به سطوح مشورت‌های منظم‌تر همچنان داریم کار می‌کنیم. اما نکته مهم اینه که ما تو بعضی از حوزه‌های سازمان‌های بین‌المللی که با هم دیگه عضویت‌های مشترک داریم تو اون سازمان‌ها در قالب تبادل رأی، در قالب همکاری با هم دیگه خب این تماس‌ها و مشورت‌هامون ادامه داشته. یه حوزه دیگه‌ای که خیلی مهمه انتقال مهاجرین کشور افغانستان که تو ایران سکونت دارن و به دلیل شرایط فعلی داخلی افغانستان استرالیا برای رسیدگی به کارشون از داخل افغانستان شاید نداره سازوکاریش. فعلا ایران در این خصوص هم مساعدت‌های خوبی داره انجام میده و انتقال اینها که پرونده‌های مهاجرتیشون تکمیل میشه ما داریم به استرالیا این خدمات رو میدیم که انشالله تو ایران مثلا این کار رو انجام میدن. خب این چند تا زمینه همه شرایط رو آماده و فراهم میکنه، مخصوصا حالا تو زمینه‌های منطقه غرب آسیا که کشور ایران قرار گرفته، منطقه خیلی مهمی هم هست. استرالیا در زمره کشورهایی بوده که خواهان صلح و ثبات و برقراری آرامش در اونجا بوده. در قضیه مثلا فلسطین و غزه ما هم از جنبه اینکه آتش بس دائمی باید برقرار بشه با هم راست و هم نظر بودیم و در این خصوص هم تبادلاتی با هم داشتیم. و در ارتباط با مسائل دو جانبه هر دو طرف شایق هستن که زمینه‌های اجرایی این موضوع به بهترین نحو و با فراهم شدن شرایط برقرار بشه. خب از جانب ما نوعاً مانعی نیست هیچگاه و همیشه ما در تبادلمون با به اصطلاح دوستان عزیزمون در
دولت و وزارت خارجه استرالیا اینو اظهار کردیم. در نتیجه من میتونم بگم سال 2024 که به تازگی پشت سر گذاشتیم، الحمدلله روابط در سطح خیلی خوب و تبادلات و دسترسی‌های خوبی برای سفیر استرالیا در تهران، در تماس با مقام‌های ذی‌ربط، از اینجا هم ما با مقام‌های استرالیایی ذی‌ربط تونستیم انتقال موضوعات مهم و مورد منافع متقابل خودمون رو به راحتی به اجرا بگذاریم. هر دو طرف هم مترصد شرایط بهتر شدن روابط در همه عرصه‌ها هستیم، از جمله مسائل سیاسی بین‌المللی و منطقه‌ای. آیا تو سوال آخر من در خصوص چشم انداز روابط هست، چطور پیش بینی می‌کنید؟ من به نظرم میاد روابط به سمت هرچه بهتر شدن زمینه داره، چشم انداز خیلی خوب هست و ایرانیان بسیار فرهیخته، دانش آموخته، صاحب فنون مختلف که در استرالیا مشغول هستن، خب اینها تقریبا میتونیم بگیم، اگه نگیم تحقیقاً، قریب به کامل افرادشون با ایران ارتباطشون برقراره، مثلا به ایران رفت و آمد دارن. خب ما شاهد هستیم توی قسمت کنسولی که به امور ایرانیان هم خدمات اساسی داده میشه، چه میزان درخواست دریافت شناسنامه ها برای فرزندانی که اینجا به دنیا میان به عنوان نسل های 2 و 3 و گذرنامه هایی که براشون باید تجدید چه برن به ایران سفر کنن. من به نظرم میاد از همین زاویه تعامل و تبادلی که بین ما در ایرانیان ما در اینجا و ایران برقراره، خب این زمینه خیلی بسیار سرمایه عظیمیه که چشمانداز روابطمون با استرالیا بر اساس مناسبات بخش خصوصی، مردم با مردم، تو زمینه‌های خیلی مهمی که الان میخوام بگم، خودتون اینا رو خیلی شاید بدونید، تبادل کالا، تبادل خدمات برقرار. من به نظرم میاد مانعی در توسعه و پیشرفت در سال آتی که حالا 2025 اینجا شروع شده، 1404 دیگه ما در آستانه ورود هستیم، با فرارسیدن نوروز عنقریب شروع میشه. ما چشم به بهبود هرچه بیشتر و توسعه روابط با استرالیا در سطوح خیلی بهتر و عالی‌تر هستیم. از جانب ما این آمادگی و مهیا بودن هست و من در کل خوشبین هستم به مثلا چشم اندازهای پیش رو در روابطمون با استرالیا. خیلی متشکرم از وقتی که در اختیار بنده گذاشتید. لطف کردین وقت گذاشتین. انجام شد. برگرد باشین ان شاء الله.